یه بچه پرسید از بابای خود از چه مادر موی خود را مش کند؟ گفت تا خوشگل شود مامان تو، چارهش این است آرایش کند. گفت بچه پس چرا خوشگل نشد؟ او که بدتر خیشتن را زش کند. حالوا با این ردیف و قافیه ترسم این ملت شما را چش کند. بله، من راجع به انتخابات دیگه صحبت نمی کنم. من همونایی که آقای صدر را فرمودم، بعدش هم همونی که آقای لواسانی فرمودم، برجهت در برهه حساسی هستیم. آقای دکتر حسینیان طنزپرداز معروف اینجا هستن، تو جلسه ایشون رو برده بودن برای سینجین، بعدشون تو خجالت نمیکشی در این برهه حساس این شعرا رو میخونی؟ آقا 33 سال برهه حساس، من نمیدونم کی تموم میشه این برهه حساس. برجهت آن شنیدستی که قذافی شبی گفت با صدام در کنج لحد، میهمان داریم خیز آماده شو، میرسد این روزها بشار رسد. خب نوبت آقای عالی پیامه به قول شما که تشریف بیارن. چشم هر کس که بر ابو موساست. من خواهش میکنم دوستانی که جلوی درن اگه بیان تو، یه دی بیرون همیشه میمونن و میگن ما به سالن راه نداریم به خاطر ازدحام جلوی در. دوست عزیز صدا بردارمونم تایی سالن صدا نداریم، اگر محبت کنن. چشم هر کس که بر ابو موساست، کور کرده جلو سگ اندازیم. نگه چپ اگر به تنب کند، کک به تنبان او بیاندازیم. این شعر رو بعد من خودم به خودم جواب دادم، گفته بودم کک به تنبانش بیاندازم، ولی کی طرف از روز اول داشت تنبانی به پا. کسی گفت این حقیقت را شنیدی؟ شده معلوم در ژاپن جدیداً بجز 1% جمعیت آن، 99% خنگند و کودن. ولی برعکس توی کشور ما ضریب IQ بالای بالاست. بجز 1% ملت که خنگه است، 99% باهوش و داناست. به او گفتم چرا پس ما فزرتیم؟ ولی آنها چنان با اقتدارند. جوابم داد چون که در دو کشور همان 1% ها رأس کارند. باز هم در هجوم پاییزیم، باز تکرار می شود تقویم، باز رنگین کمان خونینی از اوین رفته تا رباط کریم. این شعر رو خانم زری سلطانی فر من جواب دارد، خیلی جواب دادن، زیباترینش از ایشون بود. گرچه ما در هجوم پاییزیم، گرچه تکرار می شود تقویم، جنگل سبز سروهای شهید از اوین رفته تا رباط کریم.
من توی زندان بودم، خبر دستگیری تعداد زیادی از شعرها به گوشم میرسید. دوستان عزیزم، من لازم دونستم که یک لایحه دفاعیه برای این شعرها بسرایم و تقدیم کنم. خواجه مدعی عاقل من، باز طعنه داره به مصرع گفتم خواجه عاقل، هنری بهتر از این؟ حافظ واقعا طناز بزرگی است. خواجه مدعی عاقل من، گیر دادی به شاعران وطن، وحی گشته به زور خط و نشان، شاعران را به جای خود بنشان. خطری گنده کرده ای احساس، که به آنها شدی چنین حساس. هی به این هی به آن دهی اختار، می کنیشان به دادگاه زار. زیر اخیه کشی و استنتاق، شاعران گشتن موی دماغ. یا دهی حکم حبس یا تعلیق، عرصه را کرده ای بر آنان زیق. عده‌ای هم که رفته از این خاک، همه از دست تو زدن به چاک. تو که خود اهل درسی و فحصی، آخر ای شیخ از چه می ترسی؟ هر که بر کاغذ و قلم زد دست، حکمش اقدام علیه امنیت است. شاعرانی که کرده ای در بند، همه از انگلیس آمده اند. هر کسی نقد بر شما دارد، یعنی اشکال بر خدا دارد. مکتب شاعران عاشق کش، داست پنداشتید با چکش. چون که در شعر نام می برده است، یک کسی رفته و عرق خورده است. یا که در شعر گفته رهزن دل، این همه دزد و این همه قاتل. معنی عاشقان شهرآشوب، انقلاب است و شورش و سرکوب. این جناح این طرف برد و آن جناح شکست، از گناه عروض و قافیه است. چارپاره رباعیات و غزل، مگر انداخته تو را به هچل. دست تو زیر سنگ چون بوده، جرم فعلا مفاعلون بوده. شعرهای فروغ یا پروین، کرده این نصر را چنین بیدین. کودکانی که کارتون خوابند، از عنایات شعر سهرابند. شاملو ابتهاج ناینی، کرده این نصر را هروینی. چشم نرگس که شد خمار آلود، نشعه می شد اگر خمار نبود. این اوا خواهرا که می بینی، جرم عارف که بود قزوینی. نان سنگک اگر گران باشد، باز تقصیر شاعران باشد. چون شده اشک چشم مجنون خشک، شده زاینده رود و کارون خشک. این همه فقر و این همه فاقه، همه تقصیر محمل و ناقه. این همه اختلاس و دزدی ها، همه افتاده گردن شعرا. بی حجابی اگر فراوان است، باز تقصیر شعر ایشان است. هر که در شعر نق و نقی کرد، فکر کردی که تق و توقی کرد. آن تفنگ از تق و تق دارد، شعر شاعر نظر به حق دارد. تیر مژگان و قلب مهجورش، کلاشینکوف که نیست منظورش. کرده ملت اگر دهن به تو کج، نیست تقصیر عشقی و ایرج. یا اگر رد شد از خط قرمز،
نیست تقصیر سعدی و حافظ. خون دل خون چشم ای قاضی، نیست معنیش خون و خون ریزی. بس که من زر زدم به جان تقی، قافیه هم شده عجب عجبی. شعر را حرف مفت میدانی، غزل ناب را نمیخوانی. از نگاه تو شعر یعنی کشک، مگر اشعار نوحه‌خوانی و اشک. یا که مدح و ثنا برای خودت، از همان دار و دسته های خودت. نازمان کتول درباری، آن سخن سازهای پرواری. نظم گویند و سکه میگیرند، بهر یک وعده شام میمیرند. هرچه آنها سروده به به به، هرچه ما گفته ایم بی سر و ته. دل تنگت هر آنچه خواست بگو، ما که هرگز نمی رویم از رو. خیش را مثل شمع می سوزیم، تا به امثال تو بیاموزیم. شعر باید برای عز و شرف، نه برای علیق و آب و علف. ما از این بادها نمی لرزیم، چون به این خاک عشق می ورزیم. گویم این نکته را هم از حافظ، نبریم آبروی خود هرگز. ما و این روزگار سخت و سیاه، بی نیازی من بگو با شاه. شاعران رک و حقیقت گو، خاک پای تمامشان حالو.